کوچیک که بودیم چه دلای بزرگی داشتیم، حالا که بزرگیم چه دلای کوچیکی. کاش دلامون به بزرگی بچگی بود. کاش برای حرف زدن نیازی به صحبت کردن نداشتیم. کاش برای حرف زدن فقط نگاه کافی بود. کاش قلب ها در چهره بود. حالا اگر فریاد هم بزنیم کسی نمیفهمه و ما به همین سکوت دل خوش کردیم. اما یک سکوت پر بهتر از یک فریاد تو خالیه. سکوتی رو که یک نفر بفهمه بهتر از 1000 فریادی که هیچ کس نفهمه. سکوتی که سرشار از ناگفته هاست.